سلام به همه شنوندگان رادیو شبانه. با قسمت دوم کتاب حرامزاده استانبولی نوشته الیف شافاک در کنارتون هستم. با من برای شنیدن قسمت دومش همراه باشید. نخود. سوپرمارکت برای مردم بی اراده و بوالهوس جایی است خطرناک و پر از دام و تله. روز همانطور که داشت به سمت راهروی پوشک می رفت این نکته از ذهنش گذشت. تصمیم داشت این بار جز آنچه به راستی نیاز داشت هیچ چیز دیگری نخرد. الان که در هر صورت وقت مناسبی برای فروشگاه گردی نبود، بچه‌اش را در پارکینگ گذاشته بود و احساس ناراحتی می کرد. گاهی کارهایی می کرد که یک لحظه بعد پشیمان می شد، اما نمی توانست عقربه زمان را به عقب برگرداند. در حقیقت این اتفاقات در چند ماه گذشته به شکل وحشت‌انگیزی زیاد شده بودند. دقیقاً در طی 3 ماه و نیم گذشته، در این 3 ماه و نیم جهنمی که تلاش کرد زندگی زناشویی‌اش را به هر شکل ممکن حفظ کند. برایش جنگید، اشک ریخت، زیر بار نرفت، خواهش و التماس کرد و در آخر کار تسلیم شد. ازدواج شاید یک حماقت کوتاه مدت است که بعضیها با اعتقاد به همیشگی بودنش خودشان را گول میزنند. اما خنده‌دار این است که وقتی تو آن کسی نباشی که مشتاق جدایی است، نمیتوانی بپذیری. این اصل که هر ازدواجی پیش از آن که به طور قطعی به جدایی برسد مدتی ادامه خواهد داشت، آدم را امیدوار می کند که شاید بشود ادامه داد، تا آنجا که ببینی امید نه به آشتی بلکه به پایان این رنج 2 طرفه است، تا تمام شود و هر کس به راه خود برود و این به راه خود رفتن درست همان تصمیم روز در حال حاضر بود. اگر لازم بود می توانست سینه‌خیز از تونل درد بگذرد تا در پایان راه به شکل آن زنی در بیاید که زمانی بود. به نشانه مصمم بودن سعی کرد آرام بخندد، اما صدایی از گلویش خارج نشد. به جایش آه کشید، آهی سر نگرانی. آخر به راهرویی رسیده بود که نمیخواست به آن نزدیک شود. قفسه های آب نبات و شکلات. وقتی از جلوی شکلات های مخصوص بیشکر با کرم وانیلی مخصوص تغذیه کم نشاسته می گذشت، بی اختیار ایستاد و 1 2 5 بسته برداشت. نه اینکه مدل تغذیه‌اش کم نشاسته باشد، نه، فقط از اسم شکلات خوشش آمد، یا دقیق تر از امکان این که چیزی را حالا هر چه خواست باشد تحت کنترل داشته باشد. بعد از این که مرتب به او تذکر دادند که یک زن خانه‌دار شلخته و مادری وحشتناک است، حالا می‌خواست هر طور شده برعکسش را ثابت کند. به سرعت برق و باد چرخ دستی را به حرکت درآورد و دید در راهروی هله هوله هاست. پس پوشک کجا بود؟ چشمش به مارشمالوی نارگیلی افتاد و تا به خودش بیاید 1 2 6 بسته‌اش را گذاشته بود توی گاری. این کار را نکن روز. امروز تو 1 بسته خانوادگی بستنی گیلاس را بلعیدی. تا به حالا هم به اندازه کافی چاق شده ای. اگر صدای وجدانش بود چندان طنینی نداشت، هرچند موفق شد جایی در ضمیر ناخودآگاه روز دکمه‌ای را به حرکت درآورد و برای 1 لحظه در برابر چشم مجازیش تصویر خود را دید. فقط 1 لحظه کوتاه به این آینه خیالی خیره شد، با اینکه پیش از آن ماهرانه از نگاه کردن به خود در آینه واقعی که پشت تلی از بچه‌کاهوهای ارگانیک قرار داشت خودداری کرده بود. با نگرانی به کمر پهن شده و با سنی که روز به روز در حال بزرگتر شدن بود نظری انداخت، ولی موفق شد که به گونه‌های برجسته، موهای طلایی تیره، چشمهای خمار آبی و گوشهای بی‌نقصش
لبخند بزند. گوشها همیشه مورد اعتماد ترین عضو بدن بودند. هر چند کیلو هم که به وزنش اضافه می شد، گوشهای وفادار هیچ تغییری نمی کردند. به باقی بدنش اما نمی شد چنین اعتمادی داشت. اندام روز هر چیزی بود جز وفادار. اندامش چنان ناپایدار بود که نمیشد در فرم مجله زنانه روز هم جایی برایش پیدا کرد. به طور مثال اگر به دسته گلابی ها تعلق داشت، باید باسنش از شانش پهن‌تر می بود و اگر جزو سیب ها بود، باید بیشتر در ناحیه سینه و شکم چاق می شد. اما چون او هم به گلابی و هم به سیب تمایل داشت، نمیدانست جزو کدام گروه است. شاید دسته دیگری هم وجود داشت که مجله به آن اشاره نکرده بود، مثلا دسته انبه یا همان مانگو که از سر تا پا چاق است و پایین چاقتر. حالا چه اهمیتی دارد؟ به زودی وزن اضافه را می آورد پایین. حالا که این دوران طلاق جهنمی تمام شده، تبدیل به زن جدیدی خواهد شد. فکر کرد معلوم است. این کلمه را همیشه به جای بله استفاده می کرد و به جای نه می گفت معلوم نیست. مست از تصور غافلگیر کردن شوهر سابق و خانواده‌اش با این زن جدیدی که به زودی به آن تبدیل می شد، نگاهش روی قفسه ها می گشت. دستهایش به سمت آبنبات ها و شکلات های بیشکر، آبنبات کاراملی و میوه‌ای و لاکریز سیاه لوله‌ای دراز می شد و تا آنها را در چرخ می گذاشت چنان با سرعت راه می افتاد که انگار کسی دنبالش کرده باشد. با تسلیم در برابر هوس هلهوله خوردن، عذاب وجدان هم به سراغش آمد و به سرعت شدیدتر هم شد. چطور توانسته بود دختر کوچولویش را تک و تنها در ماشین بگذارد؟ هر روز در تلویزیون می‌دید که بچه‌های کوچک را دم در خانه می‌دزدند و یا مادر به دلیل اینکه مواظب فرزندش نبوده محاکمه می‌شود. هفته گذشته زنی از توسان خانه‌اش را آتش زد و نزدیک بود 2 بچه‌اش که خوابیده بودند را از دست بدهد. اگر چنین اتفاقی برای روز می‌افتاد، حتما مادر شوهرش جشن می‌گرفت. شوشان مادر سالار قدرقدرت حتما حضانت نوش را می‌خواست. این سناریوی وحشتناک باعث شد که لرزه‌ای ناخودآگاه بر اندام روز بیفتد. باید قبول می‌کرد که این اواخر کمی حواسش پرت است و گاهی چیزهای بدیهی را از یاد می‌برد، اما هیچ کس نمی‌توانست ادعا کند که او مادر خوبی نیست. این را به شوهر سابق و آن فامیل عریض و طویل ارمنیش ثابت خواهد کرد. خانواده شوهرش دنیای دیگری بودند که در آن مردم اسمهایی داشتند که به زبان نمی آوردند و اسراری که رو نمی کردند. روز در این میان همیشه بیرون از بازی بود، یک غریبه. این کلمه چسبناک از همان روز اول رهایش نمی کرد. چقدر وحشتناک است که آدم به یک نفر که از او دور شده اینقدر از لحاظ اخلاقی و احساسی وابسته باشد. وقتی که طوفان خوابید، آنچه برای روز از 1 سال و 8 ماه زندگی زناشویی به جا ماند فقط خشم بود و یک بچه. روز زیر لب گفت این تنها چیزی است که برایم باقی مانده. در حقیقت از عوارض جانبی تلخی و غصه مزمن همین با خود حرف زدن بود. فرقی نمی کرد که چند دیالوگ داشته باشد. در هر صورت سیل کلمات بر لبانش جاری بود. در طی هفته‌های گذشته روز با تک تک افراد خانواده چکمکچیان دعوا و مرافعه داشت. با کمال قدرت از خود دفاع کرد و همیشه هم در بحث برنده شد. آن هم بدون اینکه لکنت بگیرد همه حرفهایی را که در دوران جدایی به زبان نیاورده بود و از آن وقت همیشه بابتش متاسف بود. بله، همین جاست. پوشک‌های سوپر بدون لاتکس. همینطور که داشت آنها را در گاری می‌گذاشت، مردی میان سال را دید که موهای جوگندمی و ریش پروفسوری داشت و به او
لبخند میزد. در حقیقت روز از این که مادر بودنش به چشم بیاید لذت می برد و حالا که تماشاگر پیدا شده بود نتوانست جلوی خودش را بگیرد و لبخند پت و پهنی بر چهرهش نشست. با خوشحالی جعبه بزرگ دستمال مرطوب معطر که آلوئورا و ویتامین ای هم داشت و مخصوص تمیز کردن بچه بود برداشت. خدا رو شکر هنوز کسانی پیدا می شدند که ارزش مادری را بدانند. با میلی که برای جلب توجه بیشتر در خود احساس می کرد به راهروی بعدی که مخصوص نوزادان بود سر زد و در هر بالا و پایین رفتن چیزی برداشت که در اصل نباید می خرید. اما دلیلی هم در حال حاضر برای نخریدنش نمی دید. 3 شیشه لوسیون ضد التهاب پوست بعد از استفاده از پوشک، 1 اردک ایمنی برای وان که اگر آب زیاد داغ بود خبر میداد، نیم دوجین حفاظ پلاستیکی دستگیره در برای ایمنی انگشت‌های کوچولو، 1 سطل آشغال داخل ماشین، میمون کوچولو ماکس و 1 دندانی نرم به شکل پروانه. همه را گذاشت توی گاری. چه کسی میتوانست ادعا کند که او مادر بی‌مسئولیتی است؟ چگونه به او تهمت می‌زدند که به نیازهای دختر کوچولویش بی‌توجه است؟ مگر او دانشگاه را وقتی بچه آمد رها نکرد؟ مگر تمام سعیش را به کار نبرد تا زندگی زناشویی‌اش را حفظ کند؟ گاهی اما روز با علاقه تمام مجسم می‌کرد که آن من بهتر همچنان به دانشگاه می‌رود. هنوز باکره و البته لاغر و خوش‌اندام است. تازگی شغلی در کافتریای دانشگاه پیدا کرده بود که شاید با کمک آن اولین رویایش به واقعیت می رسید. اما آنهای دیگر نه. در راهروی بعدی چهره در هم کشید. غذاهای ملل. با عصبانیت به ردیف شیشه های سس بادمجان و قوطی های دلمه نمکسود شده نگاه کرد. خدا حافظ دلمه بادمجان، خدا حافظ دلمه کلم، خدا حافظ غذاهای عجیب غریب خارجی. با دیدن این چوارما حالش به هم خورد. از حالا به بعد هر چی خودش بخواهد میپزد. غذاهای اصیل کنتاکی را برای دخترش خواهد پخت. روز آنجا ایستاده بود و به مغزش فشار می آورد تا 1 غذای کامل به ذهنش بیاید. با تصور همبرگر صورتش باز شد. به خود گفت معلوم است. و در کنارش نیمرو و پنکیک با شیره افرا و هات داگ با پیاز و کباب بره و مخصوصاً کباب بره و به جای این ماست آبکی کف کرده این دوغ که سر هر وعده غذایی حالش را به هم میزد هم بعد از این آب سیب سر سفره خواهد گذاشت. از امروز به بعد به سبک جنوبی ها آشپزی خواهد کرد. چیلی تند یا گوشت دودی و یا خوراک نخود، غذایی که با کمال میل میپزد. به تنها چیزی که نیاز داشت 1 مرد بود که هر شب سر سفره روبروی او بنشیند. مردی که واقعا او و آشپزیش را دوست داشته باشد. معلوم است این همان چیزی بود که روز نیاز داشت. عزیز دلش بدون تاریخ و رنج قومی، بدون نامهایی که اسمش در زبان نمیگشت و بدون فامیل عریض و طویل. 1 عزیز دل تازه که خوراک نخود را دوست داشته باشد. زمانی او و بارسام عاشق همدیگر بودند. در آن دوران حتی به فکر بارسام هم نمی رسید و حتما در هر صورت برایش کاملا بی‌تفاوت بود که او چه غذایی سر میز بیاورد، چون نگاه عاشقانه‌اش در جای دیگری سیر می کرد. غرق تماشایش بود. با یادآوری این لحظات لذت بخش گونه‌هایش داغ شد، ولی بعد از آن که حوادث بعدی را به خاطر آورد حرارتش پایین آمد. متاسفانه فقط بعد از گذشت مدتی کوتاه این خانواده وحشتناک ظاهر شدند تا او را تحت سلطه خود در بیاورند و درست از همان تاریخ احساسات این دو برای هم مرتب کم و کمتر شد.
اگر دار و دسته چکمکچیان دماغ اشرافیشان را در زندگی آنها فرو نمی کردند، هنوز هم شوهرش را در کنار داشت. از شوشان که حالا جلوی چشمش به پشتی صندلی تکیه داده بود، داشت برای نوه‌اش پتوی بچه می بافت و در حال شمردن دانه ها بود پرسید: چرا دائم سرت توی زندگی ماست؟ اما مادر شوهر پاسخ نداد. روز با لج سؤالش را تکرار کرد. این هم دومین اثر جانبی تلخی و غصه مزمن. آدم فقط با خودش حرف نمی زند، بلکه با دیگران لجبازی هم می کند. حتی اگر از نظر عصبی به آخر خط هم رسیده باشد، باز کوتاه نمی آید. همانطور که به شیشه های سس بادمجان نگاه های چپ چپ می کرد، از هر سه خواهر شوهرش، عمه سورپن، عمه زاروهی و عمه وارسنیک پرسید: چرا دست از سر ما بر نمی داشتید؟ روز بخش غذاهای خارجی را ترک کرد و با یک ویراژ تند به راهروی بعدی رسید و در حالی که خشم و غصه وجودش را پر کرده بود، خود را در بخش حبوبات خشک و کنسروی دید. نزدیک بود با مرد جوانی که آنجا ایستاده بود و داشت قفسه‌های حبوبات با مارک‌های مختلف را بررسی می‌کرد برخورد کند. روز فکر کرد: 1 دقیقه پیش که اینجا نبود. به نظر می رسید از آسمان و یک دفعه ظاهر شده است. پوست سفید و اندام باریک و متناسبی داشت، با چشمهای خرمایی و یک دماغ تیز که به او ظاهر آدمی دقیق و زرنگ را می داد. موهای سیاهش کوتاه بود و روز گمان می کرد که او را جایی دیده، اما یادش نمی آمد کجا و چه وقت. مرد از دنیای خود بیرون آمد و خودش را جمع جور کرد و به سمت زنی توپل و سرخ و سفید برگشت که انگار مثل قارچ از زمین سبز شده بود و در حالی که هنوز یک قوطی کنسرو نخود در دست داشت سرخ شد. چون غافلگیر شده بود نتوانست به سرعت در قالب مردانه خود فرو رود. گفت: مرا ببخشید و سرش را به سمت راست خم کرد. یک تیک عصبی که روز به حساب خجالتی بودنش گذاشت. روز لبخند زد تا به جوان بفهماند که او را بخشیده و بعد بدون پلک زدن به چهرهش نگاه کرد که اینطور مرد بیشتر عصبی شد. به جز این ماسک خرگوشی مؤدبانه، روز 3 صورتک حیوانی دیگر هم در ذاتش بود که در برخورد با جنس مخالف بستگی به شرایط از آن استفاده می کرد. صورتک سگی تسلیم، وقتی که می‌خواست فداکاری و صمیمیت قلبی خود را نشان دهد. صورتک گربه‌ای شیطان، وقتی که می‌خواست دلبری کند. و صورتک شغالی که هر وقت به او می‌تاختند بر چهره می‌گذاشت. روز گفت: اوه، شما رو من می‌شناسم. و از حافظه قویش احساس غرور کرد. از خودم پرسیدم که شما را کجا دیدم. حالا یادم آمد. شما در دانشگاه هستید. همینطور است؟ شرط می‌بندم که ساندویچ جوجه مکزیکی دوست دارید. جوان سرش را طوری پایین آورد که انگار قصد فرار دارد، اما نمی‌تواند تصمیم بگیرد که به کدام سو برود. روز تمام سعیش را کرد تا به حافظه او کمک کند. من در رستوران کاکتوس کار می‌کنم، همان رستوران بزرگ طبقه اول خانه دانشجویان. یادتان نمی‌آید؟ معمولاً پشت پیشخوانی که غذای گرم می‌دهند هستم. املت و ساندویچ جوجه مکزیکی. طبیعتاً کار نیم وقته. حقوق چندانی نمی‌دهند، اما موقتی است. در اصل می‌خواهم معلم دبستان بشوم. جوان حالا با دقت به صورت روز نگاه می‌کرد، طوری که انگار می‌خواهد همه را برای بعدتر ثبت کند. روز ادامه داد: در هر صورت باید شما را یک بار آنجا دیده باشم. بعد چشمهایش را روی هم گذاشت و لب زیرین را تر کرد و رفت سراغ ماسک گربه‌ای. من دانشگاه را وقتی پارسال بچه دار شدم رها کردم، اما حالا می‌خواهم دوباره به تحصیل ادامه بدهم. مرد گفت:
حقیقتاً؟ و بعد فوری دهانش را بست. از دوران تینیجری روز میل داشت اینطور فکر کند که همه اطرافیان یا به نفع او یا درباره او و یا علیه او حرف میزنند. به همین دلیل سکوت نشانه‌ای از عدم توانایی در معرفی خود به حساب می آمد. برای اینکه اشتباه خود را تصحیح کند دستش را دراز کرد. ببخشید، من یادم رفت خودم را معرفی کنم. اسمم روز است. مصطفی. جوان آب دهانش را قورت داد و سیب آدمش بالا و پایین رفت. از کجا می آیید؟ کوتاه پاسخ داد استانبول. روز ابرویش را بالا کشید و نشانه‌های دست پاچگی بر چهرهش پیدا شد. سعی کرد به خاطر بیاورد که این استانبول کوفتی کجاست؟ پایتخت مصر بود یا جایی در هند؟ حیران به پیشانیش چین انداخت. مصطفی که از دوران تینیجری همیشه می‌ترسید کنترل زمان و جذابیت برای زنان را از دست بدهد، از تغییرات چهره روز به این نتیجه رسید که چون نتوانسته موضوع جالبی برای ادامه صحبت پیدا کند، حتما حوصله‌اش سر رفته است. به همین دلیل برای جبران اشتباهش خواست گفتگو را به سرعت تمام کند. از آشنایی با شما خوشوقت شدم روز. کلمات را با کمی لهجه ادا می کرد. من دیگر باید بروم. به سرعت برق 2 قوطی نخود را برگرداند سر جایش. نگاهی به ساعت کرد. سبدش را برداشت و رفت. پیش از آن که ناپدید شود، روز صدای بای بایش را انگار که پژواک بای بای خودش باشد شنید. بعد دیگر او رفته بود. تازه بعد از رفتن همصحبت اسرارآمیز روز یادش آمد که چه مدتی را در سوپرمارکت گذرانده. چند قوطی نخود، یعنی همانها که مصطفی گذاشته بود، برداشت و با عجله به سمت صندوق رفت. در راه از کنار مجلات و کتابها رد شد و چشمش به چیزی خورد که به شدت نیاز داشت. نقشه بزرگ جهان. زیر عنوان آمده بود نقشه جهان با پرچمها، علامات و تقسیمات کشوری برای کمک به والدین، دانش آموزان، معلم‌ها، مسافران در تمام جهان. کتاب را برداشت و در بخش عناوین دنبال استانبول گشت و وقتی صفحه مورد نظر را پیدا کرد، کتاب را دوباره سر جای خود گذاشت. در پارکینگ متوجه شد که جیپ 1984 چروکی با بچه‌ای که در داخلش خوابیده بود زیر آفتاب داغ مانده. آرمانوش، بیدار شو عزیزم، مامان برگشته. بچه حرکتی به خود داد اما چشمانش را باز نکرد. حتی وقتی هم که روز صورتش را غرق بوسه کرد، چشمانش بسته بود. به موهای نرم خرماییش روبانی پهن و طلایی زده بود و سرهمی نرمی با راه‌های نارنجی و دکمه‌های سکلمه‌ای کمرنگ به تن داشت. شبیه یک درخت کریسمس کوتوله شده بود که کسی با عجله و اشتیاق تزیینش کرده باشد. روز داد زد. گرسنه هستی؟ مامان امشب یک غذای اصیل آمریکایی میپزد. و در همان حال کیسه پلاستیک ها را روی صندلی عقب جا داد و البته یادش نرفت که یک بسته مارشمالوی نارگیلی را دم دست بگذارد. نگاهی در آینه به خود انداخت. نواری را که این روزها دوست داشت گذاشت توی دستگاه و پیش از آن که موتور را روشن کند یک مشت مارشمالو برداشت. روز به دخترش گفت می‌دانستی مردی را که همین حالا در سوپرمارکت دیدم از ترکیه می آید؟ و چشمکی به او زد. به نظر می رسید که همه چیز دخترش متناسب باشد. دماغ کوچک، دستها و پاهای توپل، همه چیز جز اسمش. خانواده شوهرش نام مادر بزرگ را بر دخترک گذاشته بودند. چقدر روز از این بابت که حرف مادر شوهر را پذیرفته و نامی معمولی تر چون آنی، کتی و یا سیدنی بر بچهش نگذاشته است متاسف بود. یک بچه باید نامی متناسب داشته باشد. آرمانوش هر چیزی بود جز مناسب. تنینی باستانی و سرد داشت. شاید برای یک آدم بالغ برازنده بود. یعنی روز باید صبر کند تا بچهش
40 ساله شود که بتواند این اسم را بدون آن که زبانش را بسوزاند بگوید؟ روز چشم قره رفت و یک مارشمالوی دیگر هم خورد و بعد ناگهان فکری به سرش زد. می توانست دخترش را آمی صدا بزند و بوسه‌ای به مناسبت این نامگذاری برای دخترش فرستاد. سر چهارراه بعدی باید منتظر سبز شدن چراغ می شد. با صدای گلوریا استفان روی فرمان ضرب گرفت. مصطفی همان چند قلم جنسی را که برداشته بود گذاشت جلوی صندوق. زیتون کالاماتا، یک پیتزای یخزده اسفناج با پنیر گوسفندی، یک قوطی سوپ قارچ، یک قوطی سوپ مرغ با سس سفید و یک قوطی سوپ مرغ و ورمیشل. قبل از اینکه وارد ایالات متحده شود احتیاجی به آشپزی کردن نداشت. هر بار که در آشپزخانه کوچک آپارتمان 2 اتاقش کار می‌کرد خود را پادشاه مخلوعی در تبعید می‌دید. از زمانی که مادر و خواهرانش به او خدمت می‌کردند مدت‌ها می‌گذشت. الان ظرف شستن، رفت و روب، اتو کشی و از همه بیشتر خرید بار سنگینی بر دوشش بود. اگر فقط می توانست از شر این احساس که در اصل کس دیگری باید این کارها را برایش انجام بدهد رها شود، حتما انجامشان این همه برایش دشوار به نظر نمی رسید. به تنهایی هم به انجام کارهای خانه عادت نداشت. مصطفی هم خانه‌ای داشت که از اندونزی می آمد. کم حرف و پرکار. هر شب قبل از خواب نوار عجیبی از صدای جویبار در دل کوه و یا آواز جنگل گوش می کرد. مصطفی امیدوار بود که با داشتن یک همخانه در آریزونا احساس تنهایی کمتری بکند. اما برعکس شد. وقتی که شب هزاران کیلومتر دور از خانواده تنها در رخت خوابش دراز می کشید نمی توانست صداهای درون مغزش را خاموش کند. صداهایی که باید به آنان جواب پس می داد و به دلیل آنچه بود ملامتش می کردند. بعد می خوابید. خیلی از شبها را با دیدن فیلمهای قدیمی می گذراند. کمکش می کرد. در این اوقات افکار دست از سرش بر می داشتند. اما با سر زدن سپیده دوباره سر و کله‌شان پیدا می شد. در راه دانشگاه یا وقت غذا خودش را که باز هم در حال و هوای استانبول بود دستگیر می کرد. چقدر آرزو داشت که بتواند با دکمه‌ای همه خاطرات را پاک و دوباره از سر شروع کند. آریزونا باید وسیله‌ای میشد که مصطفی بتواند با آن از سرنوشت محتوم مردان خانواده کازانچی فرار کند. او اما به این چیزها باور نداشت. برای او کنار کشیدن از تمام این خرافات مثل یک تکه شیشه برای محافظت از چشم بد، فال قهوه و پیشگویی و طالبینی بیش از آن که یک تصمیم آگاهانه باشد، یک واکنش غیر ارادی بود. او تمام اینها را بخشی از دنیای تیره و تار و پیچیده زنانه می‌دید. زنها در هر صورت برایش معما بودند. با اینکه در میان زنان بزرگ شده بود، اما هنوز هم غریبگی عجیبی نسبت به آنها احساس می‌کرد. مصطفی پسر یک دانه در خانواده‌ای بزرگ شده بود که مردانش خیلی زود و به شکلی غیرمنتظره می‌مردند. وقتی که برای اولین بار در خود نیاز جنسی احساس کرد، دور و برش را خواهرانی پر کرده بودند که اصلاً تصور نمی کرد آنها را به دنیای خواب و خیال وارد کند. اما یک سره در رویاهای غیر قابل بیان در مورد زنان غرق بود. اوایل عاشق زنهایی می شد که دست رد به سینه‌اش می زدند. بعد وحشت زده از این که دست رد به سینه‌اش زده شود و مورد تمسخر قرار بگیرد و شرمنده بشود، به تماشای پیکر زنان از دور پرداخت. در آن سال با چنان خشمی به زنی که به عنوان مدل معروف بر پشت جلد مجله پرزرق و برق آمریکایی خودنمایی می‌کرد چشم می‌دوخت
انگار بخواهد این موضوع غیرقابل تحمل را درک کند که زنی به این زیبایی هیچگاه به او توجه نخواهد کرد. مصطفی چهره عبوس زلیحا را وقتی که به او شنبوالطلا می گفت از یاد نمی برد. شرم آن لحظه هم هنوز داغش می کرد. می دانست که زلیحا از اجبار مردانه او خبر دارد و داستان زندگی و تعلیم و تربیت او در خانواده را می داند. می دانست چطور مادری که خود تحت فشار بود او را با ناز و نوازش به خود وابسته کرده و پدر مستبد با کتک و تهدید او را ترسو بار آورده است. نتیجه کار آدمی خودشیفته و ترس خورده از آب درآمد. میشد که رابطه او و زلیحا طور دیگری بشود؟ چطور امکان داشت با وجود چندین خواهر و مادری که او را میپرستید باز هم خود را آدمی منزوی که هیچ کس دوستش ندارد تصور کند؟ زلیحا همیشه مصطفی را مسخره میکرد و مادرش همیشه در حال ستایش او بود، اما او میخواست انسانی معمولی و خوب باشد که گاهی هم اشتباه میکند. تنها چیزی که نیاز داشت همدردی و شانس برای بهتر شدن بود. فقط اگر زنی پیدا میشد که دوستش داشته باشد همه چیز تغییر میکرد. مصطفی میدانست که اینجا در آمریکا امکانش را داشت، نه امکان ساختن آینده بهتر بلکه امکان خلاص شدن از شر گذشته. زن صندوقدار به او لبخندی زد. حالتان چطور است؟ این یکی از چیزهایی بود که مصطفی به آن عادت نداشت. در آمریکا همه میپرسیدند که حالش چطور است. حتی آدمهای کاملا غریبه. میدانست که بیشتر نوعی خوشامدگویی است و نه سؤالی واقعی، اما این را نمیدانست که چطور با همان راحتی و بیخیالی پاسخ بدهد. ممنون، خوبم، و شما؟ دختر لبخند زد. از کجا می آیید؟ مصطفی فکر کرد که یک روز طوری حرف خواهد زد که هیچ کس دیگر این سؤال بی‌ادبانه را مطرح نکند. چون هیچ کس حتی برای یک لحظه هم تصور نخواهد کرد که دارد با یک خارجی حرف می زند. کیسه پلاستیکش را برداشت و رفت. یک زوج مکزیکی آمریکایی از عرض خیابان گذشتند. زن کالسکه را میراند و مرد بچه به بغل داشت. بدون عجله به راه خود می رفتند و روز با حسرت نگاهشان می کرد. از وقتی زندگی خودش به هم خورده بود به نظرش همه زوجها در صلح و صفای کامل بودند. میدانی؟ آرزو داشتم مادر بزرگت ببیند که چطور با یک مرد ترک لاس میزنم. میتوانی تصورش را بکنی که چه حالی میشود؟ کابوسی بدتر از این نمیشد برای خانواده مغرور چکمچکیان تصور کرد. مغرور و از خود راضی، مغرور و... روز جمله‌اش را تمام نکرد چون یک باره فکری کاملا خبیثانه از سرش گذشت. چراغ سبز شد و ماشین‌های جلویی به سرعت حرکت کردند و وانت پشت سر بوق زد. اما روز هیچ واکنشی نشان نداد. تصورش اینقدر لذت بخش بود که نمی‌توانست هیچ حرکتی بکند. تصاویر بسیاری در مغزش میچرخیدند و چشمانش از خشم برق میزد. این سومین عارضه جانبی تلخی ناشی از جدایی بود. نه فقط با خودش حرف میزد و با دیگران لج میکرد، بلکه تفکرات بسیار نامعقولی هم به سرش میزد. اگر یک زن به حق خشمگین شود، دنیایش از اساس در هم میریزد و عقل خودش میشود مصداق بیخردی. آه ای انتقام شیرین! دوباره به زندگی سر و سامان دادن و به خود آمدن یک پروسه طولانی بود. یک نوع سرمایه گذاری که در دراز مدت به مرحله سوددهی می رسید. برای انتقام برعکس باید فوری دست به کار شد.
اولین محرک روز در حال حاضر این بود که به هر شکل ممکن مادر شوهر سابقش را به مرحله جنون برساند و چه چیزی می توانست زنی از خاندان چکمکچیان را بیشتر از یک غریبه، یک ترک از خود بیخود کند. چقدر جالب می شد اگر می توانست با بزرگترین دشمن شوهر لاس بزند. اما حالا از کجا در کویر آریزونا ترک پیدا کند؟ آنها که کاکتوس نبودند همه جا ریشه بدوانند. روز توی دلش خندید. در چهرهش اول نشانه‌های یافتن و بعد سپاس عمیق را میشد دید. چه اتفاق خجسته‌ای! سرنوشت یک ترک را سر راهش گذاشته بود. شاید هم اصلاً تصادفی نبود. همانطور ترانه‌خوان راه افتاد. به جای آن که مسیر خانه را ادامه بدهد، پیچید دست چپ و با سرعت زیاد دور زد. در چشم هم زدنی چروکی 198 نیلی به پارکینگ سوپرمارکت رسید. نیم دوری در پارکینگ زد و به سمت خروجی اصلی راند. درست همان وقت که دیگر داشت ناامید میشد جوان را پیدا کند، او را دید که با کیسه پلاستیکش در کمال آرامش منتظر اتوبوس ایستاده است. هی مصطفر! روز داد زد و سرش را از پنجره نیم باز بیرون آورد. می توانم تو را تا یک جایی برسانم؟ ممنون، حتما. مصطفی با دودلی تلاش کرد تا او را تصحیح کند. اسمم مصطفی است. توی ماشین روز با لبخند گفت مصطفر، این دخترم آرمانوش است، اما من او را آمی صدا می کنم. آمی، این مصطفر. مصطفر، این آمی. همانطور که جوان به بچه در خواب لبخند میزد، روز نگاهش کرد تا تأثیر این نام را در چهرهش ببیند. ولی چیزی دستگیرش نشد. به همین دلیل تصمیم گرفت به شکل تعیین کننده‌ای کمکش کند. اسم کامل دخترم آمی چکمکچیان است. اگر این اسم تأثیر منفی هم در ذهن مصطفی گذاشت، در چهرهش چیزی دیده نشد. به همین دلیل روز تصمیم گرفت برای رفع هر نوع شبهه یک بار دیگر اسم را تکرار کند. آرمانوش چکمکچیان. این بار بالاخره در چشمهای قهوه‌ای مرد جرقه‌ای دید، ولی واکنش او آنچه که روز انتظارش را داشت نبود. مرد با رضایت گفت چکمکچیان. چکمکچی. هی، این که طنین ترکی دارد. روز گفت باید بگویم که ارمنی است و یک باره احساس عدم امنیت کرد. پدر او یعنی شوهر سابق من. به سختی انگار بخواهد از شر طعمی ترش خلاص شود، آب دهانش را قورت داد. بود، یعنی میخواهم بگویم ارمنی هست. مصطفی بیخیال گفت راستی؟ روز همانطور که لپش را از داخل گاز می گرفت از خود پرسید نفهمید چه گفتم یا؟ و بعد زد زیر خنده، طوری که انگار مدتها در گلویش زندانی شده باشد و فکر کرد اما خیلی شیرین است، خیلی شیرین. این همان انتقام شیرین من خواهد بود. روز گفت خب، نمیدانم که از هنر مکزیکی خوشتان می آید یا نه، اما فردا شب یک نمایشگاه مشترک افتتاح می شود. اگر کاری نداشته باشید می توانیم با هم برویم و بعدش هم یه چیز کوچکی بخوریم. مصطفی با تردید تکرار کرد هنر مکزیکی؟ روز گفت آنها که دیدند همه تعریف می کنند. خب چه می گویید؟ دلتان می خواهد با من بیایید؟ هنر مکزیکی. مصطفی با کمال دقت تکرار کرد بله، حتما. چرا نیایم؟ چهره روز باز شد و گفت
عالی! چقدر از آشنایی با شما خوشحالم مصطفر. و یک بار دیگر اسمش را خراب کرد. اما این بار مصطفی نیازی به تصحیح آن در خود ندید. فصل سوم، شکر. دیرکان استانبولیان همانطور که در جستجوی یکی از خواهرزاده‌ها و یا هر کس دیگری که آماده تسلی دادن باشد در اتاق نشیمن را می‌گشود گفت: واقعیت دارد؟ تو رو به خدا یکی بیاید و بگوید که حقیقت ندارد. چشمان تیرش از فرط هیجان بیرون زده بود. سبیل پرپشتی داشت که انتهایش کمی به بالا متمایل بود و به این ترتیب حتی وقتی خیلی عصبانی هم میشد به نظر می رسید که دارد لبخند می زند. عمه سورپن، کوچکترین خواهر خانواده چکمکچیان، زیر لبی و بدون اینکه مستقیم نگاهش کند گفت: خواهش می کنم آرام باش و بنشین دایی جان. به عنوان تنها فرد خانواده که از ازدواج بارسام و روز بدون کوچکترین تردیدی دفاع کرده بود، حالا خودش را مقصر می دید. البته خود را ملامت کردن در کارنامه او جایی نداشت. سورپن چکمکچیان که استادیار رشته علوم انسانی در دانشگاه برکلی و فمینیستی با اعتماد به نفس بالا بود، از این نظریه دفاع می کرد که هر مشکلی را در دنیا می شود عاقلانه و با گفتگویی منطقی و آرام حل کرد. گاهی احساس می کرد که این روحیه‌اش در خانواده‌ای تا این حد احساساتی و جوشی باعث ایزوله شدنش می شود. دیرکان استانبولیان همانطور که از او خواسته شده بود با سر و صدا و در حالی که نوک سبیلش را می جوید خود را روی یک صندلی خالی انداخت. همه افراد خانواده دور میز آنتیک ماهاگونی پر از انواع و اقسام غذاها جمع شده بودند، اما به نظر نمی آمد که کسی در حال خوردن باشد. دوقلوهای عمه وارسنیک در کمال آرامش روی کاناپه خوابیده بودند. یکی از اقوام دور کووروک کارا اغلانیان که برای شرکت در گرد همایی جوانان ارمنی در سالن بی از مینیاپولیس آمده بود حضور داشت. کوورک در طی 3 ماه گذشته در کمال وفاداری و مرتب و منظم در همه مراسمی که این گروه سازماندهی کرده بود شرکت کرد. کنسرت خیریه، پیکنیک سالیانه، جشن میلاد مسیح، جشن نور در غروب جمعه، مراسم زمستانی سالیانه، ناهار یکشنبه و مسابقه قایق سواری که سودش به پیشرفت و توسعه طبیعتگردی در ایروان اختصاص داده شده بود. دایی دیرکان حدس می‌زد که این پسر خوشتیپ فقط برای شرکت در برنامه‌های گروه به سان فرانسیسکو نمی آید، بلکه علاقه‌ای پنهانی به دختری که در آنجا با او آشنا شده در مسافرت‌های او نقش تعیین کننده‌ای دارد. دیرکان استانبولیان با عشق و علاقه فراوان به غذاهای روی میز نگاه کرد و به سمت تنگ دوغ که با مقدار زیادی یخ آمریکاییزه شده بود دست دراز کرد. در ظرف‌های کوچک و بزرگ و رنگارنگ سرامیک غذاهای محبوب او روی میز دیده می‌شد. خوراک لوبیا، کوفته گوشت و پیاز، دلمه بادمجان و نان خانگی. چهره دایی دیرکان از دیدن خوراک گوشت نمدسود باسترما باز شد. با اینکه هنوز خشمگین بود، دلش که با دیدن باسترما نرم شده بود، به شیرینی محبوبش که رسید دیگر آب شد. با اینکه همیشه زیر نظر زن سختگیرش بود، هر سال لایه‌ای دیگر به لایه‌های چربی شکم دایی دیرکان اضافه می‌شد. درست مثل تنه درختی که سال به سال دایره‌ای دیگر به قطرش اضافه می‌شود. حالا دیگر مردی چاق و تنومند به حساب می‌آمد که برایش اهمیتی نداشت مردم چطور نگاهش کنند. 2 سال پیش پیشنهاد بازی در یک فیلم تبلیغاتی داشت. باید نقش یک آشپز خوش اخلاق را بازی می کرد که در هیچ شرایطی حتی وقتی نامزدش ترکش می کند هم عصبانی نمی شود. چون آشپزخانه اش را دارد و می تواند
ماکارونی بپزد. به راستی در زندگی واقعی هم دایی دیرکان چون فیلم مردی به غایت خوشقلب و خوش اخلاق بود. طوری که وقتی آشنایان فراوانش می‌خواستند به این اعتقاد عمومی که می‌گوید آدم‌های چاق شادتر و راضی‌اند صحه بگذارند، فوری اسم دایی دیرکان به ذهنشان می‌رسید. امروز اما دایی دیرکان مثل همیشه نبود. دایی دیرکان گفت: بارسام کجاست؟ و کوفته ای از توی ظرف برداشت. می‌داند که زنش چه نقشه‌ای در سر دارد؟ عمه زاروهی حرفش را تصحیح کرد. زن سابق. به عنوان معلم ابتدایی که تازه کارش را شروع کرده بود و تمام روز در حال سر و کله زدن با بچه‌ها بود، هر غلطی که به گوشش می‌خورد بی اختیار تصحیح می‌کرد. بله، سابق، اما او که بر این اساس رفتار نمی کند. این زن دیوانه است. به شما بگویم که او فقط مخصوصاً و برای عصبانی کردن ما این کار را می کند. شرط می بندم و اگر باختم اسمم را عوض می کنم. آن وقت باید یک اسم جدید برایم پیدا کنید. عمه وارسنیک با لحن دلجویانه‌ای گفت: لازم نیست اسمت را عوض کنی. او حتماً با قصد قبلی. مادر بزرگ شوشان، مادر سالار خانواده، حرفش را قطع کرد. ما باید آرمانوش را نجات بدهیم. از پشت میز برخاست و به سوی صندلی خودش راه افتاد. با اینکه آشپز فوق‌العاده‌ای بود، امروز اشتهای خاصی به خوردن نداشت و کلاً از مدتی پیش دخترانش با نگرانی می‌دیدند او راهی پیدا کرده که فقط با حد اکثر 1 فنجان غذا در روز زنده بماند. زنی لاغر و کوچک اندام بود که قدرتی غیر قابل تصور کمکش می‌کرد تا از عهده مسائلی پیچیده‌تر از آن که در حال حاضر با آن روبرو بودند هم برآید. در چهره ظریفش کارایی و صلابت موج می‌زد. نشان ندادن ضعف تحت هیچ شرایطی، باور به این که زندگی در هر صورت دشوار ولی برای ارمنی‌ها 3 برابر سخت‌تر از دیگران است و تواناییش در جذب هر کسی که سر راهش قرار می‌گرفت، در طی سالها حیرت و اعجاب افراد خانواده را بارها برانگیخته بود. مادر بزرگ شوشان زیر لب گفت: هیچ چیزی به اندازه زندگی این بچه اهمیت ندارد. و به نرمی روی مدال آنتونیوس مقدس که همیشه برگردن داشت دست کشید. قدیسی که در رابطه با اشیای گم شده به او رو می آوردند، در گذشته بارها به او کمک کرد تا با از دست دادن خیلی چیزها در زندگی کنار بیاید. در این حالت مادر بزرگ شوشان میلهای بافتنیش را برداشت و نشست. اولین رج پتوی بچه‌ای به رنگ آبی آسمانی. همه در حالی که به حرکت باوقار دستهای او در حال بافتن نگاه می کردند برای لحظه‌ای ساکت شدند. کامبا بافی مادر بزرگ شوشان برای اعضای خانواده مثل یک تراپی دست جمعی بود. حرکات منظم و یک نواخت دستش همه آنهایی را که شاهدش بودند آرام می کرد و این احساس را انتقال می داد که تا وقتی مادر بزرگ شوشان ببافد همه چیز رو به راه است و جای نگرانی وجود ندارد. دایی دیرکان گفت: حق داری، طفلک بیچاره آرمانوش. همیشه در این نشست‌های همراه با بافتنی طرف شوشان را می گرفت. آخر اینقدر احمق نبود که در برابر مادر سالار بایستد. دایی دیرکان صدایش را کمی پایین آورد و پرسید: حالا چه بر سر این بره بیگناه می آید؟ پیش از آن که کسی پاسخ بدهد در صدایی خورد و کلید در جا کلیدی چرخید. بارسام با رنگ پریده و نگاهی که در پس عینک فلزی نگران به نظر می رسید وارد شد. هی ببینید کی اومده. دایی دیرکان ادامه داد: مستر بارسام، دخترت را قرار است یک ترک بزرگ کند و تو دست روی دست گذاشته ای.
بارسام چکمکچیان با ناله رو به دایی دیرکان گفت: چه کاری از دستم برمی آید؟ بعد سرش را به سمت کپی عظیمی از تابلوی زندگی آرام زیر ماسک اثر مارتیروس ساریان بر دیوار برگرداند. انگار بخواهد خود را پشت آن پنهان کند. به نظر می رسید که تسلایی پیدا نکرده، چون وقتی دوباره شروع به حرف زدن کرد صدایش از قبل هم درمانده تر بود. من اجازه دخالت ندارم. روز مادر اوست. دایی دیرکان گفت: همان، چه مادری هم دارد، و زد زیر خنده. برای مردی با ابعاد او خنده‌ای بود به غایت تیز و جیغ مانند. خودش هم این را می دانست و اگر زیر فشار شدید نبود معمولاً کنترلش می کرد. آخرین بره بیگناه وقتی بزرگ شود جواب دوستانش را چه بدهد؟ پدرم بارسام چکمکچیان و دایی بزرگم دیرکان استانبولیان، پسر ایروانت استانبولیان، خودم هم آرمانوش چکمکچیان، همه اقوامم نامشان با یک یان تمام می شود و نوه یکی از بازماندگان نسل کشی 1915 هستم که تمام خویشاوندانم در آن به دست قصابان ترک از میان رفتند. اما در خانه یک ترک به نام مصطفی بزرگ شدم که کلاً منکر این نسل کشی است. این دیگر چه مسخره بازی است؟ آه مارنیم خلاصیم. دیرکان استانبولیان سکوت کرد و به خواهرزاده‌اش خیره شد تا اثر حرفهایش را در چهره او ببیند. بارسام سر جایش خشک شده بود. تکان بخور بارسام. دایی دیرکان این بار صدایش را بلندتر کرد. همین امشب به توسان پرواز کن و تا دیر نشده به این مسخره بازی خاتمه بده. با زنت صحبت کن. زن سابق. عمه زاروهی حرف او را تصحیح کرد و یک تکه بورما برداشت. آخ، من اصلا نباید این را بخورم. این همه شکر، این همه کالری. مادر، چرا از شکرهای مصنوعی استفاده نمی کنی؟ برای اینکه هیچ چیز مصنوعی نباید به خانه من و آشپزخانه من وارد شود. شوشان چکمکچیان ادامه داد: هر چه دلت خواست بخور قبل از اینکه دچار دیابت دوران کهولت شوی. هر چیزی برای خودش وقت دارد. درست است. شاید حالا دارم دوران قند و عسل را تجربه می کنم. عمه زاروهی چشمکی به مادر زد، ولی فقط نصف شیرینی را به دهان گذاشت و همانطور که داشت می جوید از برادرش پرسید: اصلاً روز در آریزونا چه می کند؟ بارسام با لحنی بیروح پاسخ داد: کار پیدا کرده. عمه وارسنیک دستی به دماغش کشید. آن هم چه کاری! ساندویچ مکزیکی میپیچد. انگار هیچ پولی در بساطش نباشد. واقعاً چه معنا دارد؟ این کارها را با منظور میکند. میخواهد اینطور به نظر بیاید که ما هزینه بچه را تقبل نکرده ایم و همه دنیا ملالتمان کنند. یک مادر تنها در مقابل تمام آدم‌های وحشتناک، نقشی که با کمال میل بازی می‌کند. بارسام زیر لبی و در حالی که سعی می‌کرد ناامیدی و بیچارگی در صدایش شنیده نشود گفت: آرمانوش زندگی خوبی خواهد داشت. روز در آریزونا مانده تا دوباره برود دانشگاه. کار در انجمن دانشجویان برای مدتی محدود است. او می‌خواهد معلم دبستان شود و وقتش را با بچه‌ها بگذراند که این کار بدی نیست. تا وقتی که مراقب آرمانوش باشد چه فرقی می‌کند که با چه کسی زندگی می‌کند؟ این از یک نظر درست و در این حال نادرست است. عمه سورپن پایش را از زیر صندلی بیرون آورد و فرم نشستنش را تغییر داد. در نگاهش ناگهان برقی از تمسخر درخشید. در یک دنیای ایدئال آدم میتواند بگوید خب این زندگی اوست و به ما ربطی ندارد.
ولی نه درکی از تاریخ و زادگاه داشته باشیم، نه خاطره و مسئولیتی، و وقتی در زمان حال زندگی کنیم می توانیم چنین حرفی بزنیم. گذشته اما در زمان حال هم به زندگی خود ادامه می دهد. در گذشتگان ما توسط فرزندانمان نفس می کشند و تو این را می دانی. تا وقتی روز دخترت را دارد، حق توست که در زندگیش دخالت کنی، مخصوصاً اگر دوست جدیدش یک ترک باشد. عمه وارسنیک که هیچ وقت بحث‌های فلسفی را دوست نداشت و طرفدار صراحت در مجادله بود، خود را داخل بحث کرد. یک ترک به من نشان بده که ارمنی بلد باشد بارسام. به جای پاسخ بارسام فقط چپ چپ به خواهر بزرگش نگاه کرد. عمه وارسنیک به حرفش ادامه داد. به من بگو چه تعداد ترک ارمنی یاد گرفتند؟ یک نفر هم نیست. چرا مادران ما زبان آنان را آموختند و نه برعکس؟ یعنی از اینجا معلوم نمی شود که چه کسی بر چه کسی حکومت می کرده؟ یک مشت ترک از آسیای مرکزی آمدند و یک باره همه جا را گرفتند. چه بر سر میلیون ها ارمنی آمد که پیشتر آنجا ساکن بودند؟ جذب شدند، به قتل رسیدند، دیپورت شدند. یتیمشان کردند و بعد به فراموشی سپردند. چطور می توانی دخترت که از گوشت و پوست توست به یکی از آنها بسپاری که در درد و رنج ما و در این که امروز اینقدر تعدادمان کم است سهم دارد؟ مشروب ماشوتست تنش در قبر می لرزد. بارسام سر جنباند و سکوت کرد. دایی دیرکان برای اینکه خواهرزاده‌اش را از این وضع نجات دهد قصه‌ای تعریف کرد. یک عرب به آرایشگاه رفت. وقتی که کارش تمام شد خواست مزد بدهد، ولی آرایشگر گفت به هیچ وجه، این کار را برای خدمت به خلق می کنم. عرب که خیلی متعجب و خوشحال شده بود رفت. فردا آرایشگر یک کارت تشکر و یک سبد خرما دم مغازه‌اش پیدا کرد. یکی از دوقلوها که روی مبل خوابیده بود تکانی خورد، ولی سر و صدا به راه نینداخت. فردا یک ترک به همان آرایشگاه رفت. وقتی که تمام شد و خواست مزد بدهد همان جواب را شنید. ترک هم راضی و متعجب رفت و آرایشگر فردایش یک کارت تشکر و یک جعبه مسقطی دم در دکانش دید. بر اثر حرکت خواهرش آن یکی بچه هم از خواب بیدار شد و شروع کرد به گریه. عمه وارسنیک به سرعت رفت و فقط با نوازش سرانگشت موفق به آرام کردن بچه شد. روز سوم یک ارمنی برای اصلاح مو سراغ آرایشگر رفت. وقتی که کارش تمام شد و خواست پول بدهد، آرایشگر اعتراض کرد که برای خدمت به عموم این کار را می کند و مزد نخواهد گرفت. ارمنی هم شاد و متعجب به راه خود رفت. وقتی که فردایش آرایشگر خواست مغازه‌اش را باز کند، می توانید حدس بزنید که چه پیدا کرد؟ کبورک گفت یک بسته بورما. نه، یه دوجین ارمنی که آمده بودند سرشان را مجانی اصلاح کنند. کبورک پرسید یعنی میخواهی بگویی ما خسیس هستیم؟ نه ای نادان. دایی دیرکان ادامه داد فقط خواستم بگویم که ما هوای همدیگر را داریم و اگر چیز خوبی ببینیم فوری دوستان و خویشاوندان را خبر می‌کنیم. دقیقاً همین همیاری به ارمنی‌ها کمک کرد که زنده بمانند. پسرعمو کبورک تاکید کرد البته این را هم می‌گویند که اگر دو ارمنی با هم باشند 3 تا کلیسا می‌سازند. دایی دیرکان به زبان ارمنی غری زد، کاری که همیشه وقتی موفق نمی‌شد به جوانان اندرزی را که می‌خواست منتقل کند می‌کرد. کبورک که فقط همان زبان محاوره‌ای ارمنی را می‌دانست و با زبان نوشتاری آشنایی نداشت،
آرام و شاید کمی نگران خندید و سعی کرد این نکته را که فقط بخش اول حرف را فهمیده و از باقی سر در نیاورده پنهان کند. اغلامی کزدرماسın. مادر بزرگ شوشان هم در حالی که ابروهایش را بالا کشیده بود، باز هم مثل همیشه وقتی که می‌خواست جوانان حاضر نفهمند، ترکی حرف زد. دایی دیرکان پیام را گرفت و مثل بچه‌ای که مادر دعوایش کرده باشد آهی کشید و سعی کرد با خوردن یک تکه بورما خودش را آرام کند. سکوت برقرار شد. همه چیز و همه کس، 3 مرد، زنان 3 نسل، فرش‌های بیشماری که روی زمین پهن بودند، سرویس آنتیک نقره در کمد، سماور روی تاقچه، نوار توی ضبط صوت، رنگ انار. همه تابلوها و تصاویر مقدسین و دعاهایی که بر دیوار نصب شده بود و همچنین تابلوی کوه آرارات با قله سپید پوشش برای لحظه‌ای سکوت کردند و در همان حال نور کدر چراغ خیابان که تازه روشن شده بود به اتاق حال و هوایی عجیب بخشید. ارواح درگذشتگان حضور داشتند. یک ماشین جلوی در توقف کرد. نور چراغش افتاد روی کلماتی که در قابی طلایی به دیوار زده شده بود. حقیقت را با شما در میان می‌گذارم. هر چرا که در زمین پیوند زدید در آسمان هم خواهید داشت و آنچه در زمین رها کردید در آسمان هم جدا از شما خواهند بود. متی 18:18. یک اتوبوس برقی که بچه‌های پر سر و صدا و توریست‌های راشیان هیل را به سمت بندر، موزه دریانوردی و پارک آبی می‌برد، سوتکشان گذشت. سر و صدای همیشگی سان فرانسیسکو به اتاق نفوذ کرد و آنها را از دنیای خواب و خیال بیرون کشید. بارسام شجاعت به خرج داد. روز در اصل آدم بدی نیست. فقط تطبیق با شرایط ما برایش دشوار بوده. او قبل از آشنایی با من یک دختر خجالتی اهل کنتاکی بود. دایی دیرکان گفت راه جهنم را با حسن نیت سنگ فرش کردند. اما بارسام او را ندیده گرفت و به حرفش ادامه داد. می توانید تصور کنید که در آنجا مشروبات الکلی قدغن است. قدغن! می دانستید که هیجان انگیزترین ماجرا در الیزابت تاون کنتاکی جشنهای سالانه است که در آن لباسهای نیاکانشان که شهر را ساختند به تن می کنند؟ بارسام دستها را به سمت بالا گرفت. یا می خواست روی دلایلش تاکید کند و یا با یک دعای ناامیدانه توجه خدا را به خود جلب کند. بعد هم واقعا در شهر راه می افتادند تا با ژنرال جورج آرمسترانگ کاستر ملاقات کنند. دایی دیرکان آهسته گفت خب به همین دلایل اصلاً نباید از اول با او ازدواج می کردی. در این فاصله تمام خشمش دود شده و به هوا رفته و جایش را به فهم این واقعیت داده بود که صاف و ساده نمیتواند برای مدت زیادی از دست خواهرزاده محبوبش عصبانی باشد. بارسام ادامه داد آنچه میخواهم بگویم این است که روز هیچ گونه پیشینه مالتیکالتی یا همان چند فرهنگی را ندارد. به عنوان تنها فرزند یک زوج جنوبی که تا جایی که یادشان میآید مغازه لوازم خانگی داشتند، در شهرستانی کوچک زندگی میکرد و بدون آن که به خوبی متوجه شده باشد، یک بار افتاد وسط خانواده بزرگ، کاتولیک، اهرمنی و آواره که با 1000 رشته به هم پیوند خوردند. یک خانواده بزرگ با گذشته‌ای وحشتناک. چطور انتظار داشتین که راحت با این شرایط کنار بیاید؟ عمه وارسنیک گفت برای ما هم خیلی آسان نبود. و نوک چنگالش را پیش از آن که دوباره وسط یک کوفته فرو کند گرفت طرف برادرش. برعکس مادر اشتهای خیلی خوبی داشت و با در نظر گرفتن این همه مواد غذایی که روزانه می‌خورد و دوقلویی که به دنیا آورده بود،
لاغر ماندنش بیشتر به یک معجزه میمانست. تصورش را بکنید. تنها غذایی که بلد بود بپزد دنده کباب گوسفند با نان بود. هر بار که می رفتیم پیشش مهمانی همان پیشبند کثیف را می بست و گوشت کباب می کرد. همه غیر از بارسام خندیدند. نمی خواهم بی انصاف باشم. عمه وارسنی که از واکنش جمع راضی بود ادامه داد. گاهی سسش را عوض می کرد. بعضی وقتا سس تند آمریکایی و گاهی سس سپید مخصوص کباب را می‌گذاشت کنار دنده کبابش. آشپزی زنت دنیای رنگارنگی بود واقعاً. عمه زاروحی دوباره تصحیح کرد. زن سابق. بارسام بدون آنکه مخاطب مشخصی داشته باشد گفت: شما هم البته کار را برایش سخت‌تر کردید. اولین کلمه ارمنی که یاد گرفت همان غریبه یا ادا بود. اما او به راستی غریبه بود. دایی دیرکان خم شد و یکی زد به کمر خواهرزاده‌اش. یعنی به یک غریبه نباید گفت غریبه؟ بارسام که از ضربه بیش از سؤال گیج شده بود اضافه کرد: بعضی‌ها در خانواده حتی به او لقب خار داده بودند. عمه وارسنیک وسط 2 گازی که به نانش میزد گفت: چه اشکالی دارد؟ این زن باید اسمش به جای روز میشد خار. روز اصلاً به او نمی آمد. اسم به این شیرینی و این همه تلخی. اگر پدر و مادر بیچارش می دانستند که چه زنی از او به عمل خواهد آمد، برادر نازنین من، شک نکن که اسمش را خار می گذاشتند. شوخی بس است. این مادر بزرگ شوشان بود. در لحنش نه ملایمت و نه هشدار، اما به حاضرین یک طوری این و یا آن حس را انتقال داد. دیگر شب شده بود و اتاق تاریک به نظر می رسید. مادر بزرگ شوشان بلند شد و لوستر کریستال را روشن کرد. شوشان چکمکچیان آهسته گفت: ما فقط نباید بگذاریم به آرمانوش ضربه‌ای وارد شود. فقط همین اهمیت دارد. زیر نور خیره کننده اتاق چین و چروک چهره و خطوط آبی رگ‌های دست با وضوح بیشتری دیده می شدند. این بره بیگناه به ما نیاز دارد، همانطور که ما به او. حالت چهرهش که مصمم بود به بی‌تفاوتی گرایید. همانطور که سر می جنباند اضافه کرد: فقط یک ارمنی می تواند معنای کم شدن حتی یک نفر از جمعی را که در هر صورت چیز زیادی از آن نمانده بفهمد. ما مثل درختی که از جا کنده باشند جمع شده ایم. روز می تواند همدمی برای خودش پیدا بکند و حتی می تواند دوباره ازدواج بکند. هر طور دلش خواست. اما دخترش ارمنی است و باید مثل یک ارمنی بزرگ شود. بعد خم شد و با لبخند به دختر بزرگش گفت: نصف آنچه در بشقاب داری بده به من. باشد؟ گور پدر دیابت دوران پیری. چطور می شود از بورما گذشت؟ فندق بوداده. آسیا کازانچی نمی‌دانست که چرا مردم اینقدر روز تولد را دوست دارند. او خودش که متنفر بود، همیشه این احساس را داشت. شاید این بیزاری مربوط به سالهای دور کودکی میشد که هر سال درست همان کیک هر ساله را می‌پختند. یک کیک سلایه سیب با کارامل خیلی شیرین و روکشی از خامه لیمویی خیلی ترش. اینکه خاله‌ها از کجا به این نتیجه رسیده بودند می توانند با چنین کیکی خوشحالش کنند، هنوز هم برای او معما بود. هر سال به این کارشان اعتراض می کرد. شاید صاف و ساده فراموششان می شد. شاید هر سال خاطرات تولد قبلی را پاک می کردند. امکانش وجود داشت. کازانچی ها یکی از همان خانواده هایی بودند که علاقه داشتند داستانهای مردم را مو به مو به خاطر بسپارند و در عوض
هرچه مربوط به خودشان است از یاد ببرند. به این ترتیب آسیا کازانچی هر سال در روز تولدش همان کیک را خورد و هر بار یک واقعیت جدید را در مورد خودش کشف کرد. 3 ساله بود که فهمید میتواند با طوفانی از خشم هر چه دلش خواست به دست بیاورد. 6 ساله بود که فهمید بهتر است دست بردارد، چون با این کار البته هر چه میخواست به دست می آورد، اما در عوض دوران کودکیش را طولانی تر می کرد. در 8 سالگی متوجه واقعیتی در رابطه با خود شد که پیش از آن فقط حدس می زد، ولی مطمئن نبود و آن این که حرامزاده است. البته حالا که به گذشته نگاه می کند می بیند که خودش در کشف این موضوع نقشی نداشته و اگر ننه کلثوم نبود خیلی بدتر سر در می آورد. تصادفاً آن دو در اتاق تنها بودند. ننه کلثوم داشت با جد و جهد به گلدانهایش آب میداد و آسیا در حالی که داشت در دفتر نقاشیش یک دلقک میکشید او را هم زیر نظر داشت. آسیا میخواست بداند چرا با گیاهان حرف میزنی؟ وقتی که آدم با گیاه حرف میزند گل میدهند. آسیا با خوشحالی پرسید راستی؟ راستی. وقتی آدم به آنها بگوید که زمین مادرشان است و آب پدرشان، شکفته می شوند و گل می دهند. آسیا بدون آنکه به سوال جواب ادامه بدهد رفت سر ادامه کار نقاشی. لباس دلقک را نارنجی کرد و دندانهایش را سبز. تازه شروع کرده بود کفشش را به رنگ صورتی درآورد که فکری به سرش زد و شروع کرد به درآوردن ادای ننه کلثوم. عزیزکم زمین مامان توست و آب بابات. مادر بزرگ کلثوم به روی خودش نیاورد. بی‌تفاوتی او موجب شد که آسیا شجاعتر شود و بلندتر تکرار کند. حالا دیگر ننه کلثوم به گل مورد علاقه‌اش بنفشه رسیده بود. رو به گل قدقد کرد. حالت چطور است عزیزکم؟ آسیا به مسخره تکرار کرد. حالت چطور است عزیزکم؟ ننه کلثوم به پیشانی چین انداخت و لب را بر هم فشار داد و گفت چه خوش رنگ شده ای؟ چه خوش رنگ شده ای؟ اینجا بود که لبهای به هم دوخته ننه کلثوم باریک شد و زیر لب گفت حرامزاده. چون این کلمه را خیلی راحت بر زبان آورد، آسیا اولش نفهمید که روی سخن با اوست یا با گیاه. معنی این کلمه را آسیا 1 سال بعد کمی مانده به 9مین سال تولدش وقتی که یکی از بچه‌های مدرسه او را حرامزاده نامید فهمید. بعد در 10 سالگی کشف کرد که برعکس همه دختران کلاس سرمشق مردانه‌ای ندارد. 3 سال دیگر لازم بود تا بفهمد این موضوع تأثیری ماندگار بر شخصیت او خواهد داشت. در 14، 15 و 16مین سالگرد تولدش هر بار واقعیت جدیدی را درباره خود فهمید. خیلی از خانواده‌ها مثل آنها نبودند و بعضیشان می توانستند کاملاً نرمال باشند. در میان نیاکان خانواده تعداد زیادی زن و اسرار فراوانی راجع به مردان وجود داشت که یا خیلی زود از دنیا می رفتند و یا به طرز مشکوکی ناپدید می شدند و اینکه او خودش هر قدر هم که تلاش می کرد هیچ وقت امکان نداشت تبدیل به زنی زیبا شود. وقتی آسیا کازانچی 17 ساله شد دریافت که علاوه بر اینها به اندازه تابلوهای خیابان در دست تعمیر است و عملیات بازسازی ساختمانی که جا به جا برای مدت کوتاه نصب میشد به استانبول تعلق دارد و یا به اندازه مهی که در شبهای تیره و تار روی شهر می افتاد تا در سپیده‌دم ناپدید شود. فقط 1 سال بعد، یعنی دقیقاً 2 روز مانده به 18مین سال تولدش،
آسیا به ذخیره داروهای خانه دستبرد زد و هرچه قرص پیدا کرد قورت داد. پس از آن که یک محلول چای مانند تیره و بدبو را به خوردش دادند تا تمام محتویات معده را بالا بیاورد، در رخت خوابی که خاله ها، پتیتما و ننه کلثوم دور آن جمع شده بودند، چشم باز کرد. تولد 19 سالگیش با کشف این حقیقت همراه شد که خودکشی هم در این جهان عجیب مثل یک جواهر کمیاب برای خودش تشخصی به حساب می آید و با خانواده‌ای که او داشت حتماً جزو متشخصین نبود. به سختی می شود گفت که آیا ما بین این نتیجه گیری و آنچه که از پس آن رخ داد ارتباطی وجود دارد یا نه؟ اما کم و بیش در همان زمان عشق دیوانوار او به موزیک شکل گرفت. نه عشقی انتزاعی و جامع به موسیقی به طور کلی، بلکه تمرکز روی یک خواننده، جانی کش. همه چیز را درباره او می دانست. جزئیات مسیر معروفیتش از آرکانزاس تا ممفیس، الکلی شدن، ازدواج و جدایی، اوج و حضیض، عکس‌ها، حرکات و البته ترانه‌ها. در 18 سالگی آسیا ترانه 13 یا همان 13 را بدل به شعار زندگیش کرد و به این نتیجه رسید که او هم در قلب فلاکت به دنیا آمده و باید هر جا که پا می‌گذارد غوغا و اغتشاش بپا کند. امروز در 19مین سالگرد تولدش خود را بالغ‌تر می‌دید، اما باز هم یک واقعیت دیگر را درباره زندگیش کشف کرد. حالا درست در همان سنی بود که مادرش او را به دنیا آورده بود، اما نمی‌دانست که با این کشف جدید چه کار کند. فقط این را می‌دانست که دیگر نمی‌شود با او مثل یک بچه رفتار کرد. به همین دلیل با صدای بلند اعتراض کرد. به شما اخطار می‌کنم، امسال کیک تولد نمی‌خواهم. با شانه‌های صاف و دست‌های به کمر زده برای لحظه‌ای از یاد برد که هر بار اینطور می‌ایستد. پستان‌های درشتش می‌زند بیرون. وقتی می‌فهمید فوری دوباره کمرش را خم می‌کرد، چون از این پستان‌های درشت که یکی دیگر از میراث‌های مادرش بود تنفر داشت. گاهی خودش را با آن موجود اسرارآمیز دبةالارض که در قرآن از آن یاد شده و در روز قیامت ظاهر خواهد شد مقایسه می‌کرد. موجودی که اعضایش را از حیوانات مختلفی که در جهان بودند به عاریت گرفته. درست مثل این موجود 40 تکه او هم اندامی داشت که هر تکه‌اش را از یکی از زنان خانواده به ارث برده بود. قدی بلند، خیلی بلندتر از اغلب خانم‌های استانبولی، درست مثل مادرش زلیها که او را هم خاله می‌نامید، اندام لاغر و استخوانی خاله جوریه، چانه تیز و نچسب خاله فریده و گوش فیل آسای خاله بانو. دماغی به غایت عقابی داشت که در تاریخ فقط 2 نمونه دیگر از آن یافت می‌شد: سلطان محمد فاتح و خاله زلیها. سلطان محمد قسطنطنیه را فتح کرد و چه کسی خوشش بیاید یا نیاید، آنقدر کار مهمی بود که آدم فرم دماغش را به فراموشی بسپارد. خاله زلیها هم آنقدر شخصیت تأثیرگذار و اندام دلربایی داشت که هیچ کس دماغ و یا عضو دیگری از بدنش را به عنوان نقص نمی‌دید. آسیا که نه فتوحات شاهانه را در کارنامه‌اش داشت و نه ذاتاً مردمدار بود، از خود می‌پرسید که باید با این دماغ چه کار کند. در میان میراث خانواده البته چند چیز خوب و دلچسب هم به او رسیده بود. مثلا موهای سیاه، فرفری و سرکش که در تئوری همه افراد خانواده و در عمل فقط خاله زلیها داشت. خاله جوریه دبیر سختگیر و منظم موهایش را محکم پشت سرش می‌بست و خاله بانو هم چون تقریباً همیشه روسری به سر می‌کرد در این مقایسه جایی نداشت.
خاله فریده هم که بر اساس حال و هوای متغیرش مرتب رنگ و مدل مویش را عوض می کرد. موهای ننه کلثوم مثل پنبه سفید بود، به سفیدی برف، و او با این بهانه که پیرزن است از رنگ کردن موهایش سرباز می زد. پتیت ما برعکس از آن سرهای مسی داشت. آلزایمر پیشرفته‌اش شاید باعث شده بود که خیلی چیزها و از جمله اسامی افراد خانواده را از یاد ببرد. اما تا امروز حنا گذاشتن به مو را از یاد نبرده بود. در لیست خصوصیات مثبت آسیا چشمان درشت آهویی میراث خاله بانو، پیشانی بلند خاله جوریه و انرژی سرشاری بود که گاهی میل به انفجار همه چیز را در او دامن میزد، اما به شکل عجیبی باعث تر و تازگیش میشد. خاله فریده. با همه اینها از دیدن این که سال به سال به آنها شبیه تر می شود حالش به هم می خورد. با یک تفاوت، غلطیدن در دامن افکار و رفتار غیر منطقی. زنان خانواده کازانچی همه‌شان بی منطق بودند. چند مدت قبل آسیا به خود قول داده بود هیچ وقت از مسیر منطق و درک تحلیلی خارج نشود. در 19مین سالگرد تولدش اما آسیا آنقدر نیاز داشت تا فردیت خود را به اثبات برساند که می توانست تا بالاترین مرحله شورش پیش برود. به همین دلیل شدت اعتراض او علیه کیک که پرشورتر از همیشه بود دلیلی عمیق‌تر از مخالفت همیشگی داشت. اگر برای من است دست از پختن این کیک احمقانه بردارید. خاله بانو گفت دیگر دیر شده است. آماده است دختر خانوم. و از بالای 8 کارتی که تازه به شکل ستاره 5 پر چیده بود نگاه گذرایی به آسیا انداخت. اگر 3 کارت آخر همان که می‌خواست نمی‌شد حتماً باید نگران چشم زخم می‌بودند. حالا به روی خودت نیاور وگرنه مادر بیچاره‌ات دلخور می‌شود. قرار است غافلگیرت کند. آسیا نالید. آخر چطور چیزی که اینقدر قابل پیش بینی است می‌تواند غافلگیر کننده باشد؟ در این فاصله دیگر آسیا می‌دانست که عضویت در خانواده کازانچی در کنار باقی قضایا یعنی التزام به منطق پوچی. باید مرتب برای چیزهای احمقانه منطق تراشید. با کمی زحمت حتی می شود خود را هم قانع کرد. خاله بانو گفت پیشگوی این خانواده منم نه تو، و چشمکی هم به آسیا زد. این حقیقت داشت، یعنی حداقلش تا حدی. پس از آن که خاله بانو سالها روی قدرت پیشگوییش کار کرد و آن را گسترش هم داد، شروع کرد که در خانه مشتری بپذیرد و از این راه درآمدی هم داشته باشد. یک پیشگو می توانست خیلی سریع در استانبول معروف شود. فقط لازم بود پیشگوییش برای یک نفر درست از آب در بیاید تا در چشم به هم زدنی او تبدیل به بهترین مشتری بشود و بعد به یاری باد و مرغان دریایی خبر به تمام شهر برسد. آنقدر که بعد از 1 هفته مشتریان دم در خانه صف بکشند. به این ترتیب خاله بانو از پله‌های موفقیت در فن پیشگویی بالا رفت و با هر مشتری تازه معروفتر شد. مشتریانش از همه جای شهر می آمدند. زنان جوان و بیوه زنان، دختران و مادر بزرگ‌های بیدندان، دارا و ندار. همه گرفتار تردیدی عمیق و همه به یک اندازه مشتاق دانستن این که فورتونا، خدای حاکم بر سرنوشت و شانس، این قدرت زنانه هوسباز برایشان چه خوابی دیده است. آنها با یک عالم سؤال به خانه وارد می شدند و با سؤالاتی بیشتر آنجا را ترک می کردند. بعضی مبالغ هنگفتی می پرداختند برای نشان دادن رضایت و سپاس
و یا به این امید که شاید سرنوشت را اینطور تطمیع کنند و به همان اندازه هم افرادی بودند که چیزی نمی‌دادند. با این همه تفاوت مشتری‌ها یک نقطه مشترک داشتند. همگی زن بودند. در طی این مدت بعضی چیزها به شدت در خاله بانو عوض شد. اول ظاهرش. اوایل با روسری‌های قرمز و شماره دوزی شده پرزرق و برق که راحت روی شانه‌اش افتاده بود در خانه رفت و آمد می‌کرد. روسری به زودی جایش را به شال کشمیر و بعد به چادر شب پشمینه داد. بالاخره به یک نوع عمامه ابریشمی رسید و همه هم با سایه روشن‌های قرمز. بعد از این یک روز خاله بانو تصمیمی را به اطلاع خانواده رساند که خدا می‌داند چقدر قبل از آن در خلوت به آن فکر کرده بود. می‌خواست از تمام نعمات دنیوی چشم پوشی کند. گوشه عزلت بگیرد و باقی عمر را در خدمت به خدا بگذراند. به همین دلیل رسما اعلام کرد که آماده است برای مدتی به استغفار رو بیاورد و از تمام لذت‌های دنیا بگذرد. همان کاری که دراویش در گذشته می‌کردند. خواهران هم صدا و با ردی از طنز در صدایشان گفتند: اما تو که درویش نیستی. مصمم بودند که او را از چنین کار دشواری که تا به حال در خانواده کازانچی سابقه نداشت منصرف کنند. به همین دلیل با پیگیری و جدیت دلیل دلایل خود را بیان داشتند. دراویش به جای شال کشمیر دستاری از جنس کرباس و ردای زمخت به تن دارند. این را خاله جوریه که از باقی خواهرها احساساتی تر بود گفت. خاله بانو به سختی آب دهانش را قورت داد و احساس کرد که در لباسش هم به همان اندازه قالب بدنش احساس راحتی نمی کند. دراویش روی حصیر می خوابند و نه روی تشک پرقو. این را خاله فریده که شیداتر از همه بود گفت. خاله بانو در سکوت ایستاد و به اتاق نگاه کرد تا مجبور نشود در چشم این مأمورین تفتیش عقاید نگاه کند. باید چه می کرد؟ اگر روی تشک مخصوص نمی خوابید، کمردرد امانش را می برید. خاله زلیحا که غیر عادی ترینشان بود گفت: از این گذشته دراویش گرفتار نفس نیستند. تو یک نگاه به دور و برت بکن. خاله بانو که خودش را برای دفاع آماده کرده بود با حرص گفت: من هم ندارم. دیگر ندارم. آن دوران گذشت. و بعد با لحنی نو و حماسی ادامه داد: من به جنگ نفس اماره می روم و او را شکست می دهم. وقتی که در خانواده کازانچی یکی به خود جرأت انجام کاری نو و غیر عادی می داد، باقی همیشه واکنشی یکسان از خود بروز می دادند که می شود آن را اینطور بیان کرد: هر کاری دلت خواست بکن. برای ما اهمیتی ندارد. به این ترتیب کسی خاله بانو را جدی نگرفت. وقتی او ناباوری جمع را دید، رفت توی اتاقش و در را محکم بست که تا 40 روز دیگر مگر برای سرزدنی کوتاه به آشپزخانه و دستشویی از آن بیرون نیاید. فقط یک بار به جز این موارد در را گشود که تابلوی مقوایی را به در بزند. کسی که از این در وارد شود باید از منیت بگذرد. اوایل بانو سعی کرد پاشای سوم که دیگر داشت روزهای آخر عمرش را می‌گذراند با خود ببرد. لابد با خود فکر کرده بود که حیوان می‌تواند در این دوران پرهیز و توبه او را از تنهایی در بیاورد. البته دراویش هم حیوان خانگی نداشتند. اما برای حیوان این که رفتارش می‌توانست غیر اجتماعی به نظر بیاید اهمیتی نداشت. زندگی درویشی برای او بسیار دشوار به نظر می رسید. پای بسیاری از لذت‌های زندگی که از پنیر گوسفندی و
کابل برق شروع می شد در میان بود و به همین دلیل بعد از حدود 1 ساعت چنان میاوهای گوشخراشی کشید که خاله بانو مجبور شد در را باز کند و او را بفرستد بیرون. بعد از اینکه تنها همدم خود را هم از دست داد، در تنهایی فرو رفت و برای دنیای بیرون کور و کر شد. از حرف زدن دست کشید، از رفتن به حمام و شانه کردن مو دست کشید و حتی از تماشای سریال محبوبش نفرین آفوس دیوانه هم دست کشید. این سریال یک سریال برزیلیه که سناریوش بر اساس رنج‌های تاپ مدلی نوشته شده که همه به انواع و اقسام روش‌ها سرش کلاه می‌گذارند. شوک اصلی اما وقتی وارد شد که خاله بانو که همه می‌دانستند چه اشتهای عجیبی دارد، فقط به خوردن آب و نان بسنده کرد. او همیشه از هواداران خوردن نشاسته و مخصوصاً نان بود. اما هیچ کس تصورش را هم نمی کرد که فقط با خوردن آن خود را سیر کند. 3 خواهر همه سعیشان را به کار بردند تا او را وسوسه کنند. همه نوع غذایی را پختند و به این ترتیب عطر دسرهای شیرین، ماهی سرخ شده، کباب و گوشتی که با کری فراوان سرخ شده بود را در خانه به راه انداختند. خاله بانو اما ضعف نشان نداد. با عزمی راسخ هم به چله نشینی و هم به خوردن نان خشک ادامه داد. 40 شبانه روز زیر یک سقف، ولی برای دیگر افراد خانواده غیر قابل دسترسی بود. ظرفشویی، رختشویی، تماشای تلویزیون، وراجی با همسایگان و همه کارهای روزمره دیگر شدند کفر که او نمیخواست با هیچ کدامشان سر و کار داشته باشد. وقتی که خواهران به اتاقش سرک می‌کشیدند، او را فقط در حال خواندن قرآن می‌دیدند. رضایت عمیقی که در او به چشم می‌خورد باعث می‌شد آنها که یک عمر با او به سر برده بودند، حالا دیگر به شدت در کنارش احساس غریبگی کنند. صبح روز 41 وقتی که همه اعضای خانواده سر سفره صبحانه بودند و سوسیس تند کبابی و تخم مرغ نیمرو می‌خوردند، خاله بانو با لبخندی درخشان، برق عجیبی در چشم و شالی به رنگ گیلاس بر سر ظاهر شد. این چیز مسخره که گذاشتی سرت دیگر چه معنی دارد؟ این اولین واکنش مادر بزرگ کلثوم بود. او در این سالها سر سوزنی نرمتر نشده بود و هنوز هم شباهت زیادی به ایوان مخوف داشت. از این به بعد موهایم را همانطور که مذهبم خواسته خواهم پوشاند. مادر بزرگ کلثوم اخم کرد. میدانی چه چرندیاتی میگویی؟ زنان ترک 90 سال است که حجاب را کنار گذاشتند. هیچ کدام از دختران من نباید به آنچه پیشوایمان آتاتورک به زنان این مملکت اعطا کرده خیانت کند. خاله جوریه دنبال حرف را گرفت. بله، در سال 1934 زنان حق رأی به دست آوردند و اگر نمیدانی بگذار برایت بگویم که تاریخ همیشه رو به جلو حرکت می کند و نه برعکس. فوراً این را از سرت بردار. کاری که خاله بانو نکرد. بعد از گذراندن آزمون روزه‌داری و رعایت شعائر مذهبی تبدیل به پیشگویی حرفها شد. همزمان با عوض شدن ظاهر، تکنیک پیشگوییش هم به دلیل تغییرات روحی که در او ایجاد شده بود به شدت عوض شد. اوایل فقط فال قهوه می گرفت، اما با گذشت زمان عناصری نو و کاملا غیر معمول را در کارش وارد کرد. از جمله کارت، لوبیای خشک، سکه نقره، دانه‌های تسبیح، مروارید اصل و تقلبی و یا هر چیز دیگری که رابطی میان او و آن دنیا باشد. گاهی هم با هیجان فراوان مدتها با شانه‌هایش
حرف میزد که بر اساس ادعای او 2 جن بر آنها نشسته بودند. جن خوب بر شانه راست و جن بد بر شانه چپ. با اینکه نامشان را میدانست اما هیچ وقت بر زبان نمی آورد. یکی را عسل بانو و دیگری را شازده زهرمار می نامید. آسیا یک بار از او پرسید: اگر بر شانه چپت یک جن بدجنس نشسته، چرا او را صاف و ساده نمی اندازی پایین؟ پاسخ این بود: مواقعی پیش می آید که هر جامعه به پلیدی نیازمند می شود. آسیا اول اخم کرد و بعد چشم قره رفت. ادا اصولی که فقط بچگانه به نظر می رسید. ترانه جانیکش را زمزمه کرد که در برخوردهای مختلف با خاله ها به ذهنش می رسید. Why me, Lord, what have I ever done to deserve even one? خاله بانو با نگرانی پرسید: چه می‌خوانی؟ انگلیسی بلد نبود و نسبت به همه زبانهایی که نکات عمومی را از او دریغ می‌کردند به شدت بدگمان بود. داشتم ترانه‌ای را می‌خواندم که در آن گفته می‌شد تو به عنوان خاله بزرگتر باید سرمشق من باشی و به من یاد بدهی که چطور خوب و بد را از هم تشخیص بدهم. به جای این داری درباره لزوم پدیدی برایم حرف میزنی؟ خاله بانو در حالی که مستقیم توی چشمهای خواهرزاده‌اش نگاه میکرد گفت: حالا باید نکته‌ای به تو بگویم. در این دنیا چیزهایی وجود دارد که خوبان خدا عمر و عزتشان را زیاد میکند. کوچکترین اطلاعی از آن ندارند و جانم برایت بگوید من اعتقاد دارم که هیچ اشکالی هم ندارد. هیچ اشکالی ندارد که آنها از پلیدی‌ها چیزی نمی‌دانند. همین ثابت می‌کند که آدم‌های خوبی هستند. جز این بود که خوب به حساب نمی‌آمدند، مگر نه؟ آسیا فقط توانست سر تکان بدهد. در اصل فکر کرد که جانیکش هم نظرش همین است. اما اگر پا روی مین پلیدی بگذاری، اینها آن آدم‌هایی نیستند که بشود از آنان تقاضای کمک کرد. آسیا حرفش را قطع کرد. و تو فکر می‌کنی که من از یک جن بدجنس تقاضای کمک می‌کنم؟ خاله بانو سر جنباند. شاید بکنی. آرزو کنیم که هیچ وقت نیازی به این کار نداشته باشی. همینجا موضوع تمام شد و آنها دیگر هیچ وقت درباره محدودیت خوبی و نیاز به وجود پلیدی صحبت نکردند. تقریباً در همین زمان خاله بانو یک بار دیگر تکنیک پیشگویی‌اش را عوض کرد و فندق خواست. بوداده‌اش را ترجیح می‌داد. خانواده‌اش عقیده داشتند که این هم مثل بیشتر تغییرات دیگر اتفاقی است. به احتمال خیلی زیاد یکی از مشتریها او را در حال خوردن فندق دستگیر کرده و او هم بهترین توضیح ممکن را که به ذهنش رسیده گفته، یعنی این که میتواند فال فندق بگیرد. این سناریویی بود که همه اعضای فامیل به آن معتقد بودند. دیگران هم هر کدام چیزی میگفتند چون او از مقدسین به حساب می آمد. در استانبول شایع شد که از مشتریان فقیر پولی نمیگیرد و به جای آن از آنها میخواهد که یک مشت فندق با خودشان بیاورند. فندق تبدیل به نماد بزرگواری او شد. در هر صورت روش‌های ویژه‌ای که به کار می‌برد باعث معروفیت هرچه بیشترش می‌گشت. مردم دیگر به او لقب مادر فندقی و یا حتی شیخ فندقی داده بودند و چشم و گوششان را به این که اصلاً یک زن نمی‌تواند به این مقام برسد بسته بودند. جن بدجنس، فندق بوداده، با این که آسیا در طی زمان به رفتارهای عجیب خاله عادت کرده بود، باز هم چیزی پیدا می شد که به زحمت می توانست بپذیرد. نام او. صاف و ساده نمی توانست قبول کند که خاله بانو به شیخ فندقی بدل شده باشد.
به همین دلیل هر بار که مشتری در خانه بود و یا کارت‌ها را روی میز می‌دید، ناپدید می‌شد و حالا هم با اینکه جمله آخر خاله را شنیده بود، اگر خاله فریده در همان لحظه با یک سینی عظیم که کیک تولد بر آن برق می‌زد وارد اتاق نمی‌شد، می‌توانست خودش را به آن راه بزند و به طرز دلپذیری بی اطلاع باقی بماند. خاله فریده با اخم گفت: اینجا چه می‌کنی؟ تو که نباید اینجا باشی، الان کلاس باله داری. این یکی از آن زنجیرها بر پای آسیا بود. مثل بسیاری از مادران ترک طبقه متوسط که میل داشتند بچه‌هایشان در تمام زمینه‌ها بدرخشند، یعنی همان باشند که به خیالشان بچه پولدارها بودند، خانواده او هم که جزو طیف بالایی طبقه متوسط به حساب می آمد، محکومش می کرد که به فعالیت‌هایی که اصلاً به آنها علاقه‌ای نداشت بپردازد. اینجا تیمارستان است. آسیا زیر لب کلماتی را که مدتی بود مرتب تکرار می کرد گفت. بعد صدایش را کمی بالا برد. جای نگرانی نیست، من می خواستم همین حالا بروم. خاله فریده در حالی که به سینی کیک اشاره می کرد گفت: دیگر چه فایده ای دارد؟ قرار بود سورپرایزت کنیم. خاله بانو از همان گوشه‌ای که نشسته بود و اولین کارت را برمیگرداند خبر را اعلام کرد. امسال کیک نمی‌خواهد. مادر مقدس، سمبل ضمیر ناخودآگاه، امکانی برای خیال پردازی و استعدادهای پنهان. لبش را پایین کشید و کارت بعدی را برگرداند. قلعه، سمبل تغییرات طوفانی، هجوم احساسات و سقوط ناگهانی. برای لحظه‌ای کوتاه به نظر اندیشناک رسید. بعد کارت سوم را دید. اینطور به نظر می آمد که به زودی مهمانی خواهند داشت. یک مهمان کاملا غیر منتظره از آن سوی اقیانوس ها. منظورت چیست که کیک نمی خواهد؟ بالاخره روز تولدش است. خاله فریده لبش را جمع کرد و در چشمش برق خشم درخشید. شاید می ترسی که کسی کیک را مسموم کرده باشد. آسیا با حیرت نگاهش کرد. بعد از این همه سال و همه تجربیات هنوز نتوانسته بود یک راهی طلایی پیدا کند که در برابر از جا در رفتنهای خاله فریده بی تفاوت و آرام بماند. بعد از این که خاله فریده با وفاداری و جدیت سالها در دیار شیزوفرنی پیشرفته ماند، تازه به سرزمین پارانویا مهاجرت کرده بود. هرچه خانواده بیشتر تلاش می‌کرد که او را به جهان واقعیت‌ها برگرداند، پارانویایش بیشتر و بدگمانیش در رابطه با خانواده عمیق‌تر می‌شد. می‌خواهی بدانی که از کیک مسموم می‌ترسد؟ معلوم است که نه، دیوانه بی‌آزار. همه سرهای اتاق به سمت در، جایی که خاله زلیها ایستاده بود، برگشت. کاپشن مخملی بر دوش، کفش پاشنه بلند به پا داشت و حالت چهرهش نشان از آگاهی میداد. به طرز وحشتناکی زیبا به نظر می رسید. حتما پاورچین آمده و در سکوت به حرفهایشان گوش داده بود. یا اینکه جادوگری یاد گرفته بود و هر وقت دلش می خواست ظاهر می شد. برعکس اغلب زنان ترک که فقط در دوران جوانی دامن کوتاه و کفش پاشنه بلند به پا می کنند، زلیها با زیاد شدن سن نه اولی را بلندتر و نه دومی را کوتاه‌تر کرده بود. مدل لباس پوشیدنش درست مثل گذشته خاص بود. گذشت زمان فقط زیباییش را بیشتر کرده بود، در حالی که هر کدام از 3 خواهر دیگر به نحوی بهای بالا رفتن سن را پرداخته بودند. خاله زلیها جلوی در ایستاد و انگار خودش بداند حضورش چه تأثیری بر اطراف می‌گذارد، به ناخن‌های لاک زده‌اش نگاه کرد. به دستهایش خیلی اهمیت می‌داد. برای کار به آنها نیاز داشت. به دلیل تنفر از بوروکراسی و سلسله مراتب اداری و به علت خشم و تردید فراوانی که در خود احساس می‌کرد،
از همان سالهای جوانی می‌دانست که باید شغلی آزاد داشته باشد که بتواند در آن از ابتکارات خود استفاده کند و از آن گذشته در صورت امکان کمی هم باعث رنج و درد دیگران بشود. 10 سال میشد که خاله زلیحا استودیوی خالکوبی خود را باز کرده بود و در آن مجموعه‌ای از انواع طرح‌ها را عرضه می‌کرد. در کنار خالکوبی‌های کلاسیک مثل رز قرمز تیره، پروانه‌های براق، قلب تیر خورده و مجموعه معمول حشرات پشمالو، گرگ‌های خشمگین و عنکبوت‌های غول‌پیکر، طرح‌های خودش را هم اضافه کرده بود که در آن همه از یک قانون پیروی می‌کردند: تضاد. در این مجموعه چهره‌هایی که نیم مردانه و نیم زنانه بود به چشم می‌خورد. پیکرهای نیم انسان و نیم حیوان. درخت‌هایی که نیمی غرق گل و نیمی خشکیده بودند. طرح‌های او اما مخاطب چندانی پیدا نکرد. مشتری‌ها با انتخاب یک خالکوبی می‌خواستند حرفشان را بزنند، نه اینکه به زندگی نامطمئنشان باز هم یک مفهوم چند پهلو اضافه کنند. خالکوبی‌های او باید صاف و ساده احساسات مشتری را به نمایش می‌گذاشت و نه یک فکر انتزاعی را. پس از این تجربه که خیلی سریع به آن دست یافت، زلیحا به سرعت یک سری دیگر طراحی کرد. کلکسیونی مخلوط از تصاویر و اسمش را هم گذاشت: آمیزش با غمی که از دل نمی رود. هر کدام از خالکوبی‌ها در این مجموعه خاص باید متوجه یک شخص می شد: عشق از دست رفته. همه آنها که رانده شده بودند، غمگین، زخمی و خشمگین بودند. عکسی از معشوق سابق را می آوردند که دیگر از زندگیشان بیرون رفته بود، ولی باز هم به نحوی عاشقش بودند. خاله زلیحا مدتها عکس را بررسی می کرد تا به جانوری شبیه آن آدم برسد. باقی به نسبت کار ساده‌ای بود. او نقشی از آن جانور را بر بدن مشتری رها شده و تنها مانده‌اش می کشید و بعد خالکوبیش می کرد. کار بر اساس یک مداوای سرخ پوستی پیش می رفت که در آن وظیفه توتم هم درونی کردن و هم جدا ساختن است. توتم به معنی نماد هستش. انسان برای قوی شدن باید دشمن را بپذیرد، به او خوش آمد بگوید و در عین حال روانش کند. عشق از دست رفته درونی می شود. بر بدن نقش می بندد و در عین حال به بیرون به روی پوست منتقل می شود. وقتی معشوق پیشین به این مرحله میان درون و بیرون رسید و با مهارت در جلد یک جانور به بند کشیده شد، توازن قوا میان آن که ترک کرده و آن که ترکش کردند به نفع دومی تغییر می کرد. حالا عاشقی که خالکوبی را بر بدن دارد در موضع بالاست. انگار کلید روح معشوق قبلی در دستش باشد. با پا گذاشتن به این مرحله، عشق از دست رفته قدرت جاذبه خود را از دست می دهد. عاشق رنج کشیده می تواند از شر افکاری که تمام مغزش را پر کرده بود خلاص شود. چون عشق عاشق قدرت است. به همین دلیل ما می توانیم در حد مرگ عاشق کسی شویم، ولی به ندرت به عشق کسی که همینطور به ما دل باخته پاسخ مثبت می دهیم. و چون استانبول شهر دلهای شکسته است، طی مدت کوتاهی خاله زلیحا کارش را گسترش داد و از آن مهمتر در دایره هنرمندان معروف شد. آسیا نگاهش را برگرداند تا دیگر مجبور نباشد به مادر خیره شود. مادری که هیچ وقت او را مامان صدا نکرده بود و با خاله نامیدنش شاید امیدوار بود که فاصله میانشان حفظ شود. یک دفعه دلش برای خودش سوخت. چه بی‌عدالتی غیر قابل بخششی که خدا دختری را بیافریند که اینقدر از مادرش کمتر خوشگل باشد. خاله زلیحا وقتی بررسی ناخن‌هایش را به اتمام رساند پرسید: یعنی نفهمیدید که چرا آسیا امسال کیک تولد نمیخواهد؟
او فقط میل ندارد که چاق شود. آسیا با اینکه می‌دانست نشان دادن روحیه پرجوش و خروشش در حضور مادر چه اشتباه بزرگی است، با عصبانیت فریاد کشید: اصلاً همینطور نیست. خاله به مسخره چشمکی زد. باشد عزیزم، هرچه تو بگویی. تازه در آن موقع آسیا یک سینی روی میز دید که در آن تکه بزرگی گوشت و خمیری چاق و چله قرار داشت. پس شام امشب حتما گوشت بره خواهد بود. آسیا اعتراض کرد: چند بار باید به شما بگویم که من گوشت بره دوست ندارم. شما که می‌دانید من دیگر گوشت نمی‌خورم. صدایش حتی برای خودش هم طنینی بیگانه داشت، گرفته تر و یک طوری مثل آدم‌های فضایی. خاله زلیحا سری تکان داد و یک طره موی سیاه را از چهرهش کنار زد. به شما که گفتم می‌ترسد چاق شود. اصلاً هیچ وقت اسم گیاهخوار به گوشت خورده؟ آسیا هم سر تکان داد، اما ترسید درست مثل مادر او هم یک طره مویش را کنار بزند. معلوم است که شنیدم. خاله زلیحا شانه‌هایش را صاف کرد و با لحنی نرم که باید به نظر قانع کننده تر می آمد ادامه داد: اما عزیزم، فراموش نکن که تو یک کازانچی هستی و نه یک گیاهخوار. آسیا که دهانش یک باره خشک شده بود به سختی آب دهان را قورت داد. و ما کازانچی ها گوشت قرمز دوست داریم. هرچه قرمزتر و چربتر باشد بهتر. اگر حرف مرا باور نمی کنی از سلطان پنجم بپرس. غیر از این است سلطان. خاله زلیحا سرش را به سمت گربه فربه خم کرد که روی یک بالش مخمل قرمز کنار در بالکن لم داده بود. گربه چنان با چشمان خواب‌آلود به زلیحا نگاه کرد که انگار همه حرفهای او را فهمیده و با آنها موافق است. خاله بانو همانطور که ورقها را بر می‌زد با عصبانیت از همان گوشه خودش گفت: در این کشور بعضی‌ها چنان بدبخت هستند که اگر عید قربان مسلمانان مرفه گوشت قرمز خیرات نمی‌کردند، هرگز مزه آن را نمی‌فهمیدند. فقط همین یک روز در سال غذای درست حسابی می‌خورند. برو و از این بیچاره‌ها بپرس که گیاهخوار بودن چه معنایی دارد. تو باید بابت هر تکه گوشت در بشقابت سپاسگزار باشی. این نشانه تمول است. تیمارستان است اینجا. همه ما دیوانه‌ایم، تک تکمان. آسیا دوباره شعار همیشگیش را تکرار کرد. اما این بار میشد از لحن صدایش فهمید که شکست را پذیرفته. خانم‌های عزیز، من رفتم. شما می توانید هر چه دلتان می خواهد بخورید. کلاس باله‌ام دیر شده. هیچ کس متوجه نشد که او کلمه باله را چنان در گلو غرغره کرده که انگار بخواهد خلط سینه را تف کند. ولی در همان حال از تصور اجباری که می‌داند قادر به کنترل آن نیست، حالش به هم می‌خورد. خب دوستان گل، این هم یک قسمت جذاب دیگه از زندگی استانبولی. امیدوارم که از شنیدنش لذت ببرید و برای شنیدن قسمت بعدی این رمان با من همراه باشید. روزگارتان خوش. رادیو شبانه جایی است برای شنیدن صدای همه شما.